توی این ویدیو بچه‌ها طبق ویدیو قبلی اگر ویدیو قبلی رو ندیدید حتما از لینک بالا استفاده کنید. اریاها دقیقا شبیه همون لاینه ها هستند ولی خب به صورت فیل شده پر میکنه که بتونه از نظر دیداری بتونه یک جنبه زیباتر رو روی داشبورد داشته باشید. اون روندا رو میتونید کاملا توی تاریخ ببینید و درکش بکنید. دقیقاً همون مواردی که توی لاین ها هستش توی اریا هم هستش، با این تفاوت که این فاصله بین لاین ها رو براتون فیل میکنه و به صورتی تجمیع روی همدیگه قرار میده و این لاین ها رو تو همدیگه نمیبره که شما بتونید از نظر دیداری کاربرتون دچار مشکل بشه. بریم با همدیگه این موضوع رو روی تابلو ببینیم. خب طبق لاین ها ما نیاز به یک تاریخ داریم. من دوباره میام طبق روال ویدیو قبلی به صورت تجمیعی این کار رو انجام میدم و اینجا رو نگاه کنید. اریاها برای من باز شده که وقتی کلیک میکنیم خب میبینید که قشنگ کامل داره برای من فیل میکنه زیر خط رو و نمایش میده. حالا اگر من بخوام بیام اینجا ریژن رو روی رنگ قرار بدم، نگاه کنید میزان فروش هر کدوم رو همدیگه داره کاملا نمایش میده و فاصله بین این دوتا رو داره برای من فیل میکنه. اما لاین ها چی؟ ببین بچه لاین ها رو وقتی میذارید فراز و نشیب هایی که اتفاق میفته این لاین ها میره تو همدیگه و درکش سختره. یعنی من باید حتما خیلی در مورد این موضوع و این ویژوال توضیح بدم که کاربرم بتونه اینو درکش کنه. ولی خب روی خود اریاها یه مقداری داستان متفاوته. حالا اگر کتگوری رو بذاری که اوضاع یه ذره بهتر میشه و قشنگتر میشه این موضوع رو مورد بررسی قرار داد. از خود اریا یه بخشی هم داره که ماها رو به صورت باز هم گسسته در نظر میگیره. نگاه کنید من کوارتر رو بیرون قرار میدم و میام اینجا اینتایر ویو میکنم و حالت اریا رو ازش میگیرم، اریا چارتو که به صورت پن توی سالهای مختلف سالها رو به صورت پنهای مختلف جدا کرده که توی ماها داری شما این موضوع رو چک میکنید. قابلیت هایی که دارم بچه اینجا روندها مشخص میشه و شما میتونید روند رو ببینید. اما اینکه لاین چارت بخواید استفاده کنید یا اریا چارت کاملا دست خودتونه. ولی اگر میبینید که رنگا خیلی مثلا از نظر دیداری تو هم رفتن و از درکشون یه ذره برای کاربر سخته، اریاها میتونن گزینه‌های جذابی باشن که کاربر خیلی راحت تر میتونه روندها رو تشخیص بده نسبت به اون کتگوری که هست. و روندها رو داره کاملا بهتون تشخیص میده. بعد شما هر کدوم از اینها رو میتونید تغییر بدید جاهاشو خیلی راحت. مثلا من بیام آفیس ساپلایرز رو بذارم وسط، تکنولوژی ببرم بالا، یا خودتون اینجا میتونید سورت کنید، سورت اسندینگ دیسندینگ داشته باشید یا خودتون سورت بکنید بر اساس سورت سیلز یا بر اساس ماه. میبینید که هر کدوم از اینها چقدر فروش داره، 31,000 تا، 27,000 تا و 23,000 تا. یعنی فروش ها هم شما میتونید اینجا کاملا با تفکیک رنگ و اون بخشی که فیلم میشه به کاربر نمایش بدید که درک بهتری از این نمودار داشته باشید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.